گفتم فقیر یکم، دوم مسکین، سوم آن نفرانی که زکات را جمع میکنند و بیاید چهارمش گذاریم که از چهارم نفری که زکات به وی داده شود. چهارمین آنها والمؤلفه قلوبهم، آنهایی که قلبهاشون با دادن زکات به اسلام گرم میشه و این را بعضی علما میگن که در زمان ما نیست، این فقط در ابتدای اسلام بود میگن. از جمله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مؤلفه قلوبهم آن شخصیت هایی که اسلام اگر زکات دهیم اسلام قبول میکنن، یا اینکه نو اسلام آوردن اگر از زکات دهیم قلبشون به اسلام گرم میشوند. و بعضی علما میگویند که این گروه در زمان ما نیست و بعضی علما میگویند که این باقی است، یعنی اگر همین خیلی انسان یافتیم که به سبب دادن مال قلبش به اسلام گرم میشده باشد و اسلام قبول میکرده باشد میدهیم میگن. بعضی علما نمیدهیم میگن. برای چی نمیدهیم؟ میگن که اسلام به حاجت است. فمن شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر، کسی خواهد ایمان بیارد کسی خواهد کافر شود. اسلام اون زمانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم به آنها زکات میدادن مردم کم بود، دین اسلام نو پیدا شده بود میدادن میگن، یعنی اجتهاد علما هست. یعنی که این به مثل نیست که دوملا چون مردم عادی بسیارتر تماشا میکنند میگویند که شاید این با پول دادن یعنی خریدن، یعنی پول داده و خریدن، یعنی شاید اینگونه معنی داد کرده شود، اینگونه فکر میکنند. اکنون بعضی انسان ها بودند که پیامبر صلی الله علیه و سلم برای آنها زکات میدادند، از مال غنیمت میدادند، حتی به ابو سفیان و به بعضی صحابه هایی که نو اسلام قبول کردن بودن بعد سال فتح مکه 300 شتر دادن به یک نفر. یعنی خیلی مبلغی کلان، یک شتر اگر $5000 باشد 1.5 میلیون دلار میشه. به یک آدم همین قدر پول دادند. صحابه ها در حیرت موندند. برای که نو اسلام آورده بود برای دلش را گرم کردن. همین خیلی. لیکن اکنون واقعا آل عالم هایی که حال داده نمیشد گفتن اینها هم قولاشون یعنی از حقیقت خالی نیست. گفتن که کسی خواهد اسلام قبول کند کسی خواهد کافر بماند جزایش رو میگیرد. یعنی اسلام دینی مجبوری نیست. ما اسلام حاجت ندارد که آدم ها مسلمان شود. کسی مسلمان شد بر فایده خودش، کسی کافر شود بر ضرر خودش. برای همین نمیدهیم از زکات به مؤلفه قلوبهم گفتن. لیکن در مسئله مؤلفه قلوبهم یعنی در هر یک عصر و زمانه در هر یک حادثه عالم ها را پرسیده میشد. مثلا یک آدم به یک کافر زکات دادنی هست یا به یک مسلمانی که وقتی که پول داده شود محبتش نسبت اسلام کلان میشه. یعنی این مؤلفه قلوبهم شخصی هست که مسلمان باشد و فقیر و مسکین نباشد. اگر فقیر و مسکین باشد از این طایفه میگیرد زکات را، لیکن این فقیر نیست مسکین نیست بای هست، لیکن مؤلفه قلوبهم هست. مؤلفه قلوبهم یعنی شخصیت هایی که قلباشون به اسلام الفت پیدا میکند، گرم میشود، مایل میشد. اگر همین خیل باشد اینا برای همین این حادثه های عین حساب میشد. باید پرسد اهل علم را من زکاتم را به فلانی دادنی هستم به آن خاطر گفته مقصداش بیان میکند. اگر آن عالم فتوا دهد که بله یعنی فلانی به مؤلفه قلوبهم داخل میشود گوید داخل میشه، نه شخص های عامی نمیتونن جدا کنن. برای همین عینا میپوزد و قولی لیکن قولی آن عالم هایی که گفتن که این در زمان ما نیست گفتن این قول هم قوت دارد، یعنی نیست این خیلی آدم نیست گفتن.